سلام، امروز میخوایم با هم ژیگو درست کنیم. این ژیگویی که من درست میکنم دستورش یکم متفاوته. من سیر رو داخل گوشت نمیزنم، سیر رو با یه روش دیگه بهش اضافه میکنم. به نظر من اینطوری مزه بهتری میگیره. بریم که بهتون نشون بدم چجوری درستش کنیم. بریم. مواد اولیه برای درست کردن ژیگو گوشت هست. گوشت رو میتونید هم از فیله استفاده کنید یا راسته. اگر هم گوشت تیکه دیگه از گوشت داشتین اشکالی نداره. روغن زیتون، کره، رزماری، سیر، فلفل و نمک. قبل از اینکه گوشت رو بذاریم توی مایتابه باید بهش نمک و فلفل بزنیم. فلفل اگه درشتر بتونید خورد کنید بهتره. همه اطرافش باید نمک و فلفل مالیده بشه. بعد از اینکه خوب نمک فلفل بهش زدین یه 3-4 دقیقه بعد بذارین که اینا به خوردش بره. بعد میذاریمش توی مایتابه. خب مایتابه رو میذاریم روی گاز که داغ بشه. یکم روغن زیتون بهش اضافه میکنیم. یکم که داغ شد گوشت رو میذاریم توی مایتابه و تفتش میدیم. گوشت رو حتما همینطوری با دست آروم بذارید توی مایتابه. یه سیر رو از وسط نصفش بکنید و اونم اضافه کنید به مایتابه. رزماری هم همینطوری میذاریم توی مایتابه که یکم سرخ بشه. این کارو میکنیم برای اینکه رنگ بهتری ژیگومون بگیره. اگه همینطوری مستقیم بذاریم توی فرن خیلی رنگ قشنگی روش نمیگیره. اینطوری رنگ روش قشنگ قهوه‌ای و برشته میشه. کره رو میذاریم روی رزماری و سیر که آب بشه. باید همه اطراف گوشت رو سرخ کنیم. گوشتمون که به رنگ دلخواه در اومد سیر رو منتقل میکنیم به وسط مایتابه. رزماری ها رو میذاریم روش و گوشت رو میذاریم روی سیر. اینطوری که بکنین زیرش هم حرارت یک طبق میگیره و همش مثل همدیگه با یه حرارت میپرده. این کره هم یکم دیگه میریزیم روی گوشت و میذاریم توی فرن گذاشتم رو دمای 350 درجه کامل داغ شده. برای درست کردن سس قارچ لازم داریم. شیر، خامه، عصاره گوشت، پیاز، کره، سیر، یکم پنیر پارمژان، یک کوچولو آرد و سس ورسشر. اگر این سس رو نداشتین خیلی نگران نباشین، بدون این سس هم مزه خوبی داره. پیاز رو باید ریز خورد بکنید. قارچ هم هر جور که دوست دارید خورد کنید. اگه بخواید میتونید چارقاچش بکنید یا ریزتر. زیر قابلمه رو روشن میکنیم و نصف کره رو میریزیم توی قابلمه. بعد پیاز رو اضافه میکنیم و پیاز رو تفت میدیم. پیاز اون که یکم نرم شد عصاره گوشت رو بهش اضافه میکنیم. بعد سیر رو توش خورد میکنیم. پیازمون نمیخوایم کامل سرخ بشه. همین که یکم له شد و مخلوط شد با سیر و عصاره گوشت قارچ رو بهش اضافه میکنیم. خب این عصاره گوشت خودش بنظر کافی نمک و فلفل و ادویه داره. اگه خواستین اضافه کنین نمک فلفل حتما قبلش بچشین.
این سس ورسشر رو بهش اضافه میکنیم. بعد خامه رو بهش اضافه میکنیم، بقیه کرمونو و پنیر پارمجان. در قابلمه رو میذاریم و میذاریم که قشنگ بپزه. آرد با شیر کاملا مخلوط میکنیم تا خوب توش حل بشه، نباید اصلا گوله گوله بمونه. قارچمون که پخت، مخلوط شیر و آرد رو بهش اضافه میکنیم. مواظب باشین که ته نگیره، حتما باید زیرش کم باشه. یه همش میزنیم، زیرش رو کم میکنیم، میذاریم یه چند دقیقه دیگه بپزه. سس قارچمون آماده است. اگه بخواین اینو مدیوم بردارین، هلوش 10 دقیقه باید توی فر باشه. اگه میخواین کمتر پخته باشه 7-8 دقیقه و اگرم میخواین که کامل بپزه بین 15 تا 20 دقیقه. یادتون باشه هر چقدر که گوشت توی فر میپزه، همون قدم وقتی که از فر در میارین باید استراحت بکنه قبل از اینکه برشش بزنین. خب جیگامون آماده است. روشن آماده که با هم امتحانش کنیم. یه پوره سیب زمینی هم با سس قارچ درست کردم که باهاش خوب میشه و یکم سبزیجات. اول باید چیکار کنیم؟ common sense. خب چطور بود؟ عالی بود. همونطور که دیدین این گوشتی که من برداشتم مدیومه. اگه دوست دارین که بیشتر بپزه باید بیشتر توی فر بذارید که بمونه. اگرم دوست دارین که خونی تر از این باشه و کمتر، باید زمان کمتری توی فر بمونه. آسون ترین راهش با همون دماسنج اگه در دسترستون هست. اگرم در دسترستون نیست، یه روش ساده وجود داره، میتونید از دستتون استفاده کنین. اگه گوشتتون نرمیش به اندازه اینجا باشه یعنی که گوشتتون خامه یا ریره. اگه مثل اینجا باشه یعنی که گوشتتون مدیومه. و اگه سفتی گوشت مثل بالای مچتون باشه یعنی که گوشتتون ولدانه یا کاملا پخته است. میدیومه. دیدید؟ این هم یه روش دیگه است که اگه دوست داشتین بدون دماسنج میتونید بدونید که استیکتون تو چه مرحله ایه. امیدوارم که این غذا رو درست کنید، از خوردنش لذت ببرین. غذای خیلی خوشمزه‌ایه، با این دستور خیلی خوب میشه. ویدیو رو با دوستان و فامیلتون شیر کنید، لایک و سابسکرایب یادتون نره، کامنت برامون بذارین، خیلی خوشحال میشیم. تا هفته بعد، خداحافظ. پیس.